سخن باز می شود. این گونه بی مبالغه آغاز می شود. حرفی که گفتنیست نباید نهان کنی، باید که گفته های دلت را عیان کنی. جانا بپرس آنچه که خواهی برای خود، پنهان مکن ز خاطر ما ماجرای خود. درود به یکایک شما دوستان عزیز، امیدوارم که حالتون خوب باشه، شبتون بخیر باشه و در این هوای سرد دلتون گرم. امیدوارم که سلامتی در خونه یکایک شما عزیزان باشه، آرامش خداوند هم همچنین. خیلی خوشحال هستیم که یک سه‌شنبه شب دیگه از راه رسید و ما در خدمت شما عزیزان هستیم. خدا رو شکر، خدا این فیض رو داد که باز هم صحیح و سالم اینجا باشیم و در 90 دقیقه آینده در خدمت شما دوستان خوب. همونطور که میدونید دارید برنامه علامت سوال رو تماشا میکنید به صورت پخش زنده و خوشحال میشیم که در طول برنامه با ما همراه باشید. اگر سوالی دارید، نظری دارید، شهادتی دارید و همچنین درخواست های دعاتون رو فراموش نکنید برای ما بفرستید. ما خوشحال میشیم که از یکایک شما عزیزان بشنویم و همچنین اگر درخواستی دارید برای دعا، ما خوشحال میشیم که متحدن برای همدیگه در دعا باشیم. عزیزان همونطور که راه های تماس رو به طور دائم بر روی گیرندتون میبینید، من هم یک بار دیگه خدمت شما عزیزان میخونم که از طریق شماره تلفن 2044-207-806-9832 دوستان عزیزی که ساکن خارج از ایران هستید میتونید مستقیما به استودیو وصل بشید و سوالتون رو مطرح کنید. برای عزیزانی که ساکن ایران هستید خیلی راحت، آسون و کم خرجتر میتونید از طریق شماره تلفنی که با پیش شماره 021 شروع میشه، یعنی کد تهران 828-2753، از این طریق میتونید به استودیوی لندن وصل بشید و سوالاتتون رو مطرح کنید. برای عزیزانی هم که تلفن هوشمند دارید از طریق اپلیکیشن های واتساپ، وایبر و همچنین تلگرام با شماره تلفن 2044-786-1646-41 میتونید برای ما پیامک هاتون رو بفرستید به صورت نوشتاری و یا صوتی. همچنین درخواست های دعاتون رو از این طریق خیلی راحت تر میتونید برای ما بفرستید. خیلی از دوستان میگن که ما چجوری میتونیم برنامه هاتون رو به صورت فایل صوتی داشته باشیم. باز هم یادآوری میکنم که از طریق کانال تلگرام علامت سوال میتونیم برنامه ها رو به صورت فایل صوتی و همچنین ویدیوهای کوتاه داشته باشیم و از این طریق خیلی راحت آسون میتونید برنامه ها رو دنبال کنید. فیسبوک علامت سوال رو هم فراموش نکنید، از این طریق میتونید برنامه ها رو به صورت پخش زنده و همچنین به صورت ضبط شده تماشا کنید و و و و هزاران راه ارتباطی دیگه که تمام این راه ها برای شما عزیزان هست که آسان‌تر و راحت‌تر بتونید با برنامه خودتون در تماس باشید. خیلی وقت رو نمیگیرم، نمیخوام زیاد صحبت کنم، خیلی سریع میریم برمیگردیم با مهمان عزیزمون در استودیو. بله عزیزان، همونطور که میدونید به ساختار برنامه علامت سوال به این صورت هست که در نیم ساعت اول راجع به یک موضوع صحبت میکنیم. خیلی وقتا شما عزیزان به ما پیشنهاد میدین اون موضوع رو و در نیم ساعت اول تلفنی گرفته نمیشه، اما بعد از اون تلفن ها جواب داده میشه و همچنین میتونید از همین الان پیامک هاتون رو بفرستید و نیم ساعت اول که تموم شد سوالات شما عزیزان حالا از هر چیزی که میخواد باشه، چه در رابطه با موضوع اول چه در رابطه با موضوعات دیگه مطرح میشه و کارشناس عزیز ما خواهر لوئیز هم اینجا هستن. خیلی خوش آمد میگم بهتون. مرسی سالی جان، منم خیلی خوشحالم بعد از مدت ها در خدمت شما هستم، همینطور خدمت بینندگان عزیز. خیلی از جمله‌ای که گفتی خوشم اومد که در این روزهای سرد امیدواریم دل هاتون گرم باشه. واقعا منم دعای من برای عزیزان همین هستش که همیشه حقیقتا گرمای وجود خداوند رو تو زندگیشون حس کنن. آمین. واقعا واقعا که سرد شده، ولی هوا خیلی هوا سرد شده اینجا. ما هی میگیم که الان زمستون تموم میشه ولی انگار قرار نیست تموم بشه فعلا.
امروز خیلی یک من فکر میکنم از جمله روزهایی هست، یعنی موضوعاتی هست که من خودم شخصا خیلی دوستش دارم و از جمله موضوعاتیه که کمتر دیدم راجع بهش صحبت بشه. میخوایم امروز راجع به رفتار محافظه‌کارانه در ایمان مسیحی صحبت کنیم. ما توی حالا من فهم کنم شخصیت ما انسان ها معمولا اینجوری هست که دوست داریم بقیه رو خوشحال نگه داریم، خیلی وقتا از خیلی از عقاید خودمون میگذریم، از خیلی از خواسته های خودمون میگذریم، حتی بعضی وقتها میدونیم که حرفمون شاید درست باشه ولی از اون میگذریم به خاطر که کسی بهش بر نخوره. خب حالا بگذاریم که بعضیا هم که حالا سعی میکنن اون حقیقت رو به زبون بیارن ممکنه یه سری مهرا روشون به قول معروف زده بشه، برچسب پای زده بشه و بگن که حالا این طرف چقدر خودخواهه یا حالا حرف خودشه. و خب البته نباید ما غلط بگیریم به این که مثلا واقعا خودخواه بود یا این که حرف من. مسلماً یک تعریفی اینجا هست رفتار محافظه‌کارانه و یک شاید بگم خط باریکی چند ما بین خودخواهی و اون رفتار محافظه‌کارانه باشه. فکر می‌کنم بد نمیشه که از اینجا شروع کنیم که اصلا رفتار محافظه‌کارانه یعنی چی. دقیقاً خب شخص محافظه‌کار در واقع به کسی اطلاق میشه، کلمه محافظه‌کار یا این برچسب محافظه‌کار، که تو رفتار و گفتار خودش کاملا مواظب باشه که از روی تعصب شخصی یک کسی یا گروهی رو تحقیر نکنه و اهانت نکنه، توهین نکنه. ما تو رسانه ها خیلی میشنویم در مورد اینکه تساوی حقوق زن و مرد، در مورد تساوی نژاد، آزادی بیان، آزادی مذهب، نمیدونم از نظر ملیت، جنسیت، از نظر آزادی مطبوعات و خیلی این چیزها رو ما میشنویم که همه این آزادی رو میخوان و به نوعی هر کسی مطلب مورد نظر خودشو میخواد یه جوری رو صحنه نگه داره. ما شاهدیم که حتی در خیلی از موارد چقدر افراط و تفریط شده در این مورد که اصل مطلب اصلا فراموش شده که اصل مطلب یه چیزیه. ما اونقدر افراط رفتیم که سرنخ در رفته به قول معروف. باید ما مواظب باشیم که حد و حدود این آزادی بیان یا این ابراز عقیده اونقدری باشه که باعث تحقیر کردن و توهین و اهانت به طرف مقابل نشه و اونقدرم محدود نباشیم، یعنی اینقدر آزاد نباشیم که بخوایم هر چی دلمون میخواد بگیم و اونقدرم محدود نباشیم که از ترس نتونیم حقیقت رو بیان بکنیم. میدونید شما گفتید یه خطی هست این وسط، خیلی نکته باریکیه. من خودم وقتی کلمه مثلا محافظه‌کارانه، اعمال محافظه‌کارانه یا طرف محافظه‌کار میشنوم، شما نمیدونم ولی برای من یه جورایی یه بار منفی ایجاد میشه، یه حس منفی در من ایجاد میشه، ولی این لزوماً منفی نیست. این حالا ممکنه در اثر عادت باشه این قضیه یا میزان مطالبی که در این مورد شنیدیم چقدر منفی بوده، این خود به خود یه حس منفی در ما ایجاد میکنه ولی لزوما منفی نیست. رفتار محافظه‌کارانه در واقع جامعه آزادتری رو تولید میکنه و که این افراد در جامعه، در اون جامعه آزاد، بدون اینکه بی احترامی به نژاد، به جنسیت، به رنگ و به شغل و کلاس و طبقات خانوادگی، بدون اینکه توهین بکنن، اینا با همدیگه همزیستی مسالمت آمیز دارن. این رفتار محافظه‌کارانه باعث میشه که فرصت‌های مناسب به تساوی در بین افراد جامعه به اصطلاح ایجاد بشه، فراهم بشه. یعنی اون مأموریت اصلی دموکراسی که ما میگیم حکومت مردم بر مردم، این در واقع اون هدف اصلی دموکراسی تحقق پذیر باشه. ولی عملا میبینیم هر چقدر دولت‌ها، مقامات سعی میکنن این دموکراسی به حد شدید خودش قابل اجرا باشه، باز میبینیم قشری یا اخشاری از جامعه این وسط به هر حال به افراط و تفریط میرن، چون برای اینکه یه چیز شخصیه. در هر حال باید جوری باشه این جامعه دموکراسی، این جامعه‌ای که انسان بتونه آزادی
بیان داشته باشه، آزادی عقیده داشته باشه، بتونه از نظر سیاسی یکی رو بپذیری یکی رو نپذیری یا یه قسمتی از این، در هر حال این حد و حدود آزادی بشه تو جامعه اجرا بشه و بدون این که به کسی توهین بشه و با طرف مقابل این آزادی یا این صحبتی که من دارم میکنم دارم خود جوری نباشه که طرف مقابل رو ارزش و احترامش رو بیاره پایین. یه جمله معروفی از یک فیلسوفی هست، میگه که آزادی هر کسی اونجا تموم میشه که آزادی یکی دیگه شروع میشه. بنابراین همینطوری که من حق دارم آزاد باشم بر هر چی دلم میخواد بگم، باید فکرم اینقدر باز باشه که بگم طرف مقابل، همسایم، اطرافیانم هم این آزادی رو داشته باشه بتونه خودش رو ابراز کنه. یعنی این مسئله اغماز و مسئله چشم پوشی تا حدی این وسط تو صحبت و تو رفتار و تو حتی عقیده های شخصی ما رعایت بشه. این قضیه ما اغلب میشنویم، میگیم مثلا ها، مثلا یه از یه شهر خاصی یکی یه دزدی میکنه، ما میشنویم میگیم فلانی مثلا مال فلان شهر دزدی کرده، طرف ما همه اون شهری ها هم شهری ها همه دزدن. ما یه چیز کوچیک رو میایم اطلاق میدیم، عمومیت میدیم به یه چیز، به یک جامعه، به این در کنه خودش توهین هستش. همه دزد نیستن، همه ببخشید بی ادب نیستن. بنابراین باید توی این جور برداشت ها دقت بکنیم. یه چیز خاص رو به عموم ما به اصطلاح اطلاق نکنیم این مثلا. خب من موافق هستم با صحبت شما، احترام باید حفظ بشه، باید آزادی باشه، اما تا چه حد؟ مسئله این است که من فکر میکنم حتی در سیاست هم، حالا ما در این کشورهای حالا اروپایی که درسته که کشورهایی نیستن که واقعا پایه و اساسشون مسیحیت باشه، ولی خب لااقل اینطور معرفی شدن، میبینیم که بعضی وقتا این محافظه کارانه بودنشون دیگه زیاده رویه. دقیقا. یعنی اینکه تو پیغام اصلی رو یا واقعیت رو بعضی وقتا اجازه حتی نمیدیم. مثلا در رابطه با مسیحیت، من یادم یاد چند سال پیش یک اومده بودن یک تبلیغ تلویزیونی درست کردن در رابطه با مسیحیت و اجازه داده نشد که پخش بشه توی کشوری که بیسش و در واقع فاندیشن این کشور بنیادش مسیحیته، ولی بعضی از مذاهب رو اجازه میدن. یا مثلا چند وقت پیش، یکی دو هفته پیش، من دیدم که تو همین کانال بی بی سی به صورت لایو یه خانمی رو آورده بودن که زن اسبق یک داعشی بود و این خانم خودش هم داعشی بود و حالا این خانم من نمیدونم که دینش رو عوض کرده، توی صحبتهاش به نظر میومد، ولی اجازه نداشت که دیدش رو نسبت به حالا مذهب یا اعتقاد گذشتش بگه. یعنی چند بار اومد حرف بزنه، گفتن حرف نزن، خیلی مستقیم گفتن حرف نزن. ما الان بیننده هایی داریم که دارن گوش میکنن، شاید بهشون بر بخوره. خب چطور شما اینو اجازه نمیدیم که حرف بزنه؟ اگر آزادی بیان هست، اگر واقعا محافظه کارانه بودنتون توی همه جوانه پس، ولی یه سری چیزها رو حاضر هستید بشنوید، بله. اجازه میدید که بگن. درسته. ببین همطور که گفتم در بعضی جهات ما افراط و تفریط کردیم که اصلا اصل مطلب فراموش شده. ببینید یه مثال براتون بیارم، من در رابطه با صحبتی که کردید چند وقت پیش، صحبت سر این بود، این قضیه تو آمریکا هم هست، فقط توی جامعه اروپا نیست، تو جامعه غرب این مسئله، این جوری رفتار بکنیم که به یکی بر نخوره. مثلا اسم مدارس کاتولیک، آخه خود مشخصه که یک مدرسه مذهبیه، مثلا اینا میذارن مریم مقدس، نمیدونم یوحنای مقدس، گفته بودن اینا رو باید عوض بکنیم. یه نماینده پارلمان که من اصلا یه حالی شده بودم، گفتم مگه میشه شما هویت یک چیز کاتولیک رو دارید عمومی میکنید این رو؟ مبادا به کسی بر به هیچکی بر نمیخوره. این سیاست مداران که یه مقدار اونا دارن قضیه رو به اصطلاح وسواس بی اندازه نشون میدن، گفتم یه چیز کوچیک رو عمومی میکنن این رو. یا مثلا میگفتن که این اواخر که کارتای کریسمس فصلی باشه،
مذهبی نباشه، صحنه های مذهبی. تمام دنیا میدونن که علت کریسمس به خاطر تولد مسیح. شما بیایید اینو بردارید برف و زمستون و بلبل و نمیدونم سنبل بکنید، حقیقت امر اینه که کریسمس یه چیز مسیحیه. خب خود به خود میگم اصل فراموش میشه و اونطوری که باید اون ماموریت اصلی به افراد میره، به تفرید میره. واقعیت اینه که نه، ما لزوماً نمیتونیم هرچی که به ظاهر همه میگن درسته و ما میدونیم غلطه به خاطر جمع بگیم نه غلط درسته. نمیتونیم اینطور بگیم، یه وجدان هم داریم ما این وسط. نمیتونیم تا اون حد افراد بریم. متاسفانه این مسئله در خیلی از موارد دیده شده که به افراد رفته، مبادا کسی رنجیده بشه. دقیقا همطور. و جالب این هست که معمولا هم یه گروه خاصی نباید رنجیده بشن، ولی گروه دیگه مشکلی نیست که رنجیده بشن. خیلی این عجیب هست. چون حالا اگر دو طرف بود میگفتیم خب این سیاست کاری هست، ولی به نظر میاد که براشون یه گروه مهمتر هستن تا گروه دیگه. و ما این رو داریم میبینیم، مثلا حتی اتفاقاتی که افتاده و در رابطه با ترورهایی که انجام گرفت و خیلی راحت اومدن و ریختن توی خیابون‌ها گروه‌های مال داعش. حالا من این داعش رو به زبان میارم چون خب خیلی از بیننده ها شاید بشناسن این گروه رو و زیاد هست و خیلی راحت اون پلیس بدون اینکه مثلا حالا به اینا حالا دستبند بزنه یا چه، خیلی محترمانه خب اوکی از اینجا رد شید. خیلی راحت. و اونا جالب این که هرچی بد و بیرا بود داشتن به کشوری که در این کشور دارن زندگی میکنن میدادن، به دین این کشور، به تمام اعتقادات مردم این کشور، و خیلی راحت برای خودشون داشتن راه میرفتن و کار خودشون رو انجام میدادن. و خب این شدت محافظه کاری رو ما اون وقت از اون طرف داریم میبینیم که توی جامعه چجور داره جواب میده. درست. میاد طرف با یه ون چند نفر رو زیر میکنه. دقیقا خیلی میگه راحت. انسان میگه کلام خدا کاملا درست میگه، میگه آدمی هرچی بکاره همونو درو میکنه. دقیقا. ریا بکاریم ریا درو میکنیم، دروغ بکاریم دروغ درو میکنیم. محافظه کاری بی حد و هست. تا حدی رو موافقم، تا حدی که احترام متقابل باشه، اونقدری باشه که خدای نکرده شخص به عنوان یک موجودی که خدا به شبه خودش آفریده مورد اهانت قرار نگرفته و یه چیز خاص عمومیت داده نشده، من موافق این مسئله هستم. ولی اینکه به شکل افراد و تفرید، حالا من آزادم هر چی دلم خواست بگم، نه، این نیست. این میشه هرج و مرج. این اون جامعه دموکراسی نیست که هدف اصلی دموکراسی باشه. ببینید من به عنوان آزادی بیان دلم میخواد هر چی دلم میخواد بگم، ولی باید این فکر رو داشته باشم طرف مقابلم آزاد هر چی دلش میخواد بگه. اون شخص مقابلم میتونه منو بی اعتبار بکنه، منو به قول معروف چی میگن خراب کنه، توهین بکنه. پس این میشه دو طرفه. چی میشه؟ در نهایت هرج و مرجه. و اینها ممکنه یه بار دعوا نشه، دو بار نشه. اینا که در جامعه وقتی که به یک حالت یه چیز نرم میشه، خود به خود اختشاش و دعوا و چیزای قشری تولید میکنه. درسته. که خوب نیست. دقیقاً همینطوره. خیلی لویز، ما میدونیم که تو جامعه مسیحی هم متاسفانه این قضیه رخ داده، یعنی حالا محافظه‌کاری بیش از حد شاید بگیم. میخوام اینو بعد از یه استراحت کوتاه که داریم، چون میخوام تایم کافی داشته باشیم که راجع به صحبت کنیم، یه استراحت خیلی کوتاه داشته باشیم، برمیگردیم راجع به این قضیه بیشتر صحبت میکنیم. بردهداری مدرن، هویت ما در مسیح، هویت بردهداری. آیا موضوع خاصی هست که بخواین راجبش بیشتر بدونین؟ هر موضوعی باشه فرقی نمیکنه، فقط به ما پیشنهاد بدین تا در نیم ساعت اول برنامه در موردش بحث کنیم. بله، همچنان در خدمت شما عزیزان هستیم با ادامه صحبت هامون در ارتباط با رفتار محافظه کارانه
در ایمان مسیحی و رسیدیم به جامعه مسیحی که بعضی وقتها اونها هم یک جاهایی بیش از حد محافظه کار هستن و مثلا خب بارها شده توی یک کلیسا میری میشینی و صحبتهایی که ممکنه اون واعظ اونجا بکنه انقدر سعی میکنه محافظه کارانه باشه که واقعا نمیفهمی اصل قضیه رو. واقعا مثلا اگر یه شخصی بیاد حالا از یه مذهب دیگه یا نمیدونم یک اعتقاد دیگه بشینه اونجا، نمیفهمه اصل قضیه چی بود و واقعا به اونجایی میرسه که همه راه ها به خدا میرسه یا خیلی مسائل دیگه، و فقط و فقط به خاطر این که بعضیا بهشون بر نخوره. حالا سوال اینجا هست که آیا رفتار محافظه کارانه موافق یا مخالف هست در واقع مسیحیت، یا در واقع مسیحیت با این رفتار موافق هست یا نه؟ شما این صحبت کردید یاد یه مطلبی افتادم. چند سال پیش یک زن و شوهری از کلیسا رفته بودن، غر کرده بودن، رفته بودن. بعد حرفشون هم این بود که این دلیل رفتنشون این بود که پیغامایی که از این کلیسا گفته میشه همش در مورد جهنم و راجع به آخرت و این چیزاست، ما یه جوری ترس برمون داشته. واقعیت اینه که هدف و ماموریت کلیسا اینه که پیغام خدا رو برداره، موعظه کنه، در مورد نجات، در مورد محبت خدا صحبت بکنه و در مورد بالاخره مجازاتی هم اون وسط هست. ولی حالا خب یکی میبینی افراط میکنه در این، یکی در اون، یکی اونقدر روی محبت خدا تاکید میکنه که از اون سر روی عدالت خدا هیچ صحبتی نمیشه، یا برعکس اونقدر روی عدالت که از محبت خدا. همیشه داشتن تعادل چیز خوبیه. اما برگردیم به سوالی که پرسیدید که آیا مخالف یا موافق ایمان مسیحی هستش این مسئله. واقعیت اینه که همه ما به شبه خدا آفریده شدیم، در این هممون توافق نظر داریم که همه ما به شبه خدا آفریده شدیم. ایمان به خدا در طول زندگی باید راهنمای واقعی ما باشه. اگه اکثریت مردم دنیا بگن یه چیزی درسته ولی کلام خدا بگه غلطه، محک ما، معیار ما کلام خداست. یا برعکس، همه بگن غلطه ولی کلام خدا بگه درسته، باز معیار ما، سنجش ما، معیار اصلی سنجش ما کلام خداست. خداست که حکمت برای تشخیص و برای به اصطلاح تمیز دادن به دردمون میخوره. در امثال سلیمان یه چیز جالب، یک آیه خیلی جالبی هستش که اغلب اینایی که دفعه اول اینو میخونن همیشه سوال برانگیزه. از جمله خودم دفعه اول که خوندم این برای من گیج کننده بود. امثال 26 آیات 4 و 5 اینو میگه، میگه احمق رو موافق حماقتش جواب نده، مبادا مثل او بشی. درست آیه بعد میگه احمق رو مطابق حماقتش جواب بده، مبادا خویشتن رو حکیم پنداره. یعنی اینجا چی میخواد بگه؟ چون این آیه در امثال سلیمان هست و میدونیم که کتاب امثال سلیمان کتاب حکمته. حکمت چی میگه؟ حکمت که درست از دانسته های ما به شکل درست استفاده بکنیم. داره این رو میگه که کلام خدا حکمت میده، خدا حکمت میده در چه شرایطی چه عمل و چه حرفی رو بگیم، چه عملی رو انجام بدیم. هم میتونیم بگیم موافق ایمان مسیحیه در بعضی جاها، بعضی جاها غلطه. از جمله گفتم اکثریت مردم بگن، تمام دنیا الان افتخارشون به اینه که دولت ها همجنس با همجنس ازدواج بکنه، کلام خدا این رو نمیگه. اشکالی نداره، میخوان ازدواج بکنن برن بکنن، ولی چرا کلیسا رو مجبور بکنن که کلیسا این عمل رو انجام بده؟ خب این یه نمونه. یا خیلی وقتا میبینی در مدرسه دختر یا پسر اگر تا قبل از ازدواج عمل جنسی، رابطه جنسی نداره، مورد تمسخر قرار میگیره و بهش میگن تو امولی، تو این غلطه. در حالی که کلام خدا چی میگه؟ میگه رابطه زناشویی هدیه ازدواجه، باید در تقدس ازدواج این مسئله صورت بگیره. خب همه دنیا میگن پاک بودن غلطه، ولی کلام خدا میگه درسته. یه مقدار اینها رو، یعنی ماموریت کلیسا ایستادن بر حقایق کلام خداست. در حقایق کلام خداست که ما و حقیقتا حکمت رو پیدا میکنیم. آزادی بیان یک امتیاز اجتماعی خوبیه، این چیز بدی نیست که ما آزادی بیان داشته باشیم، ولی هرگز نباید به این فکر بیفتیم که هرچی دلم میخواد میتونم بگم.
همطور که گفتم طرف مقابلم این حق رو خواهد داشت که هرچی دلش خواست بگه. در انجیل متی باب 7 آیه 12 مسیح اینطور میگه، میگه آنطور رفتار کنید که میخواید با شما رفتار بکنه. این اون حکمت کلام خدا هستش که نمیتونی بگی این غلطه اون درسته یا کامل مخالفه، ما هیچ چیز مطلق نداریم این وسط. میگه اونطوری که میخواید با شما رفتار بکنن شما هم با دیگران همونطوری رفتار بکنید. یا پولس رسول در رساله رومیان باب 15 آیه 7 میگه که پس یک دیگر را بپذیرید چنان که مسیح نیز ما را پذیرفت. اگه خدا ما رو همینطوری که هستیم پذیرفته، پس ما هم همدیگر رو همونطور میپذیریم، علارغم نژاد، علارغم اختلافات فرهنگی. یکی یه چیزی رو خوشمزه است، دوست داره، میخوره، ما از نظر فرهنگی اون برای ما یه چیز بدیه. این به این معنا نیست که چون من دوست ندارم برای من بده، برای این چیزها رو بتونیم با همدیگه به قول معروف کنار بیاریم، علارغم رنگ پوست، علارغم مذاهبی که هر کی، عقاید شخصی که داره، علارغم حتی طبقات خانوادگی، اینا چیزای انسانیه. کلام خدا اینا رو گذاشته کنار، میگه همدیگر رو بپذیرید، تموم شد رفت. دقیقاً. یه چیز دیگه که خب خیلی وقتها پیش میاد این که بعضی از کلیساها خب واقعا دوستان جمعیتشون زیاد بشه، تعداد اعضاشون زیاد بشه، به همین دلیل هست که خیلی سعی میکنن که حرفای خوب بزنن، حرفای خیلی امیدوار کننده بزنن، حرفای خیلی شیرین بزنن که اعضا جذب بشن و بیان، در واقع به کمیت اون در واقع تعداد دقیقاً خیلی براشون مهم هست. یادم میاد که همیشه کلیسایی که میرفتم تعداد محدودی بود، زیاد نبودن، و خیلی وقتها واقعا پیش میاد که مثلا افراد میومدن بعد میرفتن، ولی همیشه کشیشمون یه حرف خیلی خوب میزد، میگفتش که من اینجا ایستادم که در که حرف درست رو بزنم و در واقع راستی و در به قول معروف قدم بردارم در راستی و کلام خدا رو به زبون بیارم. خیلی وقتا کلام خدا باعث میشه که به ما بر بخوره. ما بعضی وقتا میخونیم از کلام خدا و واقعا به همون بر من بخوره. اسمش گذاشتم دولبه تیز. دقیقا. اسم کلام خدا دقیقا رو. و کشش ما همیشه همین رو میگم، میگم من اینجا باید نسادم اعضا رو فقط جمع کنم بگم من کلیسایی دارم که حالا چند صد هزار نفر داخلش هست، ولی اون تعدادی که هستن باید کلام خدا رو بشنوه و بدونن. یه جاهایی بهشون برمیخوره، یه جاهایی ممکنه نمیدونم ناراحت بشن، یه جای، ولی این باعث میشه که یه تلنگری بهشون زده بشه که خدا با همه این مهربونیش، ولی خدای حسودی هست، خدای نمیدونم متعصبی هست، خدای عادلی هست، خدای، و این خیلی جالب هست. دقیقاً. متاسفانه امروزه خیلی ما از اینجور کلیساها نداریم. درسته؟ دقیقا همینطور. البته آن چرا هم که موعظه میکنن واقعیت امر اینه که خارج از کلام خدا نیست، نیست، ولی آخه جای خوبش فقط انتخاب میکنن. دقیقا میخوام همینو بگم، تأکید رو روی چیزایی میذارن که مردم جلب کن باشه و روی چیزهایی که یه خورده تیزه، با گفتم دولبه تیز، بله، و از هر دو طرف میبره، اینها رو سعی میکنن نگن. این رو خب همونطور که گفتید به خاطر اینکه هدفشون اینه که جمعیت رو زیاد بکنن. البته محافظه کار بودن گفتم تا حدی خوبه، برای اینکه ما بیان داریم، عقیده خودمون رو بیان میکنیم، آزادی بیان رو داریم به کار میبریم، و این جور به اصطلاح چیزایی که خیلی حساسه، مطالبی که حساسه، وقتی که شخص محافظه کار میشه، چه در کلیسا چه در بیرون از کلیسا، یه جورایی این حساسیت ها رو کم میکنه، چون گفتیم همدیگر رو میپذیریم. این باعث میشه حساسیت ها تو سازمان ها، حتی در جامعه بیرون، در قشرهای سیاسی، در چیزهای اجتماعی، این چیزها رو کم میکنه که دیگه اونطوری که چیزی که برای من مهمه الان این چیزا نیست. شاید الان برای من از من بپرسید چیزی رو به شما بگم اصلا هیچ ربطی نداشته باشه به این مسائل. خب کاری ندارم به دیگران، ولی این رو میخوام بگم، اگر در جامعه شخص، گروهی، قشری احساس درجه دو بکنه که من در این جامعه شخص درجه دو هستم، مثل بقیه هم اون شهروندا،
اون حق و حقوق به من تعلق نمیگیره یا با من اونطوری رفتار نمیشه، این جامعه یه جایش ایراد داره. درست. این جامعه جایش ایراد داره، چون که حقیقتا ما به عنوان یک مسیحی چه در درون کلیسا چه خارج از کلیسا نمیتونیم از حد و حدود خودمون خارج بشیم، به دیگران از دید تحقیر یا از روی اهانت نگاه بکنیم. ولی یک واقعیت در کلام خدا هست. شما برگردید، ما اغلب تو فیلم‌های مسیح هم میبینیم، میبینیم که چه تند و تیز با فریسیان و با رهبران مذهبی زمان صحبت میکرد. خب ایجاد وضعیت ایجاب میکرد اونطوری صحبت بکنه و خیلی تند و تیز میبرید. میبرید حرفایی که عیسی در مورد پیروی از اون میزنه خیلی جرأت میخواد. من بارها میگه که وقتی که گفت که ابراهیم، یعنی داوود آرزو میکرد، ابراهیم آرزو میکرد که روز من، داوود آرزو میکرد که روز منو ببینه، یا در مورد ابراهیم صحبت بر میگردم میگه تو همه 30 سالته چطور خودتو، یعنی چطور ابراهیم بودی. بعضی جاها میگه که سنگ برداشتن بزننش، بعضی جاها مردم ناراحت شدن و شروع کردن به عکس العمل نشون دادن. پولس رسول هم در صحبت‌های خودش با یهودیان، ما در طول سفرهای بشارتیش ما می‌بینیم مرتب از طرف یهودی‌ها در عذابه. چرا؟ برای اینکه حرفایی که می‌زنه دو پهلو نیست، تیزه. حرفاشون تیز و برنده هستش. پولس رسول در مورد لغزش صلیب صحبت می‌کنه. وقتی عیسی در مورد صلیب صحبت کرد، پتروس برگشت گفت هاشا، مگه اینکه از به قول معروف ما تو فارسی میگه از نشه من رد بشه، من همچین چیزی رو نمیذارم. ولی می‌بینیم که وقتی که در مورد لغزش صلیب صحبت می‌کنه، یهودی‌ها ناراحت میشن سر این قضیه، بهشون بر می‌خوره. چرا؟ چون طرز فکر اونها در مورد نجات روی اعمال پسندیده خدا است، روی اعمال، نه اون چیزی که ما الان اسمشو فیض میذاریم. ایمان از طریق فیض، نجات از طریق فیض به وسیله ایمان. خب حتی ما میبینیم که در یوحنا باب 6 اومدن از عیسی پرسیدن ما چی کار بکنیم تا کار پسندیده، اون عمل پسندیده خدا رو انجام بدیم. عیسی برگشت در جواب به اینا گفت کار پسندیده خدا اینه که به اونی که فرستاده شما ایمان بیارید. بهشون برخورد، ناراحت شدن، برای اینکه منظور اون سوال کنندگان یهودی این بود که ما چطور میتونیم شریعت موسی رو بهتر انجام بدیم، در حالی که حرف عیسی این بود که شما نجات محض فیض از طریق ایمان. و این قضیه اینا رو ناراحت کرد، بهشون برخورد، خیلی ها گذاشتن رفتن. خب عیسی برگشت به اینا گفت از اعمال شریعت هیچ کس از دید خدا عادل شمرده نمیشه. و این بزرگترین توهین به یک یهودی که تمام تلاشش اینه همه چیز شریعت رو انجام بده، حتی با ترازو اندازه بگیره، اینقدر شوید، اینقدر زیره، نمیدونم اینقدر، تا این حد دقیق. شما اون وقت برگردی بهش بگی که این اعمالی که شما میکنی هیچی به دردت نمیخوره، جایی هم برات در آسمان. خب این تند و تیزه. یا اینکه برمیگرده به شاگردان میگه که میگه هر که میخواد منو پیروی بکنه باید خودشو انکار کنه، صلیب خودشو برداره دنبال من بیاد. صلیب یعنی چی؟ یعنی مرگ. خب کی میاد با چیز فکر سالم برگرده بگی که من حاضرم بمیرم، مگر اینکه یک الزامی اونجا باشه. در حال این در مورد حرفایی که عیسی میزد یه مقدار خب به دل مینشست، به دل عوام جذب میکردن، ولی برای طبقه مذهبی، برای فریسیان، برای یهودیان این قضیه سنگین بود، ناخوشایند بود، یه سنگ لغزش بود برای یهودیان. و در مورد چیز میگه که او سنگ زاویه‌ای بوده که در سهیون خواهد گذاشت که بسیاری از آن لغزش میخوره. این پولس رسول از کتاب اشعیا برمیداره، به رومیان این رو میگه. خب اینا بهشون برخورد این قضیه، همطور که یهود لغزش خوردن اون زمان، الان هم باز کماکان کسانی هستن که دارن تو خود کلیساها لغزش میخورن از این که میفهمن که بنیاد کلیسا روی عدالت گذاشته شده، روی امتیازات انسانی نیست، روی طبقه انسانی، روی رنگ و چیز و اینا نیست. کلیساهایی هستن که یه سیاپوس نمیتونه بره توش. خب این چطور تو میتونی اسم اینو بذاری یه کلیسای درست؟ میدونید اینا این نیست. خب وقتی که شنوندگان این چیزها رو میشنون، براشون
ناخوشاینده. پیام عیسی به همون اندازه زمان خودش که تند و تیز بود هنوزم تند و تیزه و این تند و تیزی رو در خودش داره. به اصطلاح نمیتونیم این رو انکار بکنیم که حقیقتاً وقتی که عیسی ما رو میخونه برای که پیروی بکنیم اونو، یعنی که همه چیز رو تمام و کمال ما گذاشتیم روی چی میگن؟ وسط رو میز رو دایره گذاشتیم، رو دایره ها حالا این چیزا. بله در آخر پس من فهم کنم دیگه توی صحبتاتون هم اشاره کردین که به عنوان یک مسیحی محافظه کار بودن در جاهایی در حد اعتدال درسته، لازم و اون به این معناست که احترام گذاشتن به عقاید بقیه و توهین نکردن به بقیه، ولی به این معنا نیست که بپذیریم. ما بارها گفتیم پذیرفتن خیلی فرق میکنه با احترام گذاشتن. بعضی وقتها ما با رفتارهامون نشون میدیم که دارم من میپذیرم، خب این عقیده یه توه، منم دارم میپذیرم، و ولی من میتونم به عنوان یک مسیحی با همه احترامی که برای اون شخص قائل هستم همچنان روی صحبتم باشم و حرف کلام رو بزنم، کلام رو بگم و حالا اون تیز بودن رو در احترام بگم، با عشق و محبت بگم، اما حرفمو زدم دیگه در صورت. به این معنا نیست که بخوایم بپذیریم که حالا عقاید دیگه رو یا دنیایی رو که شاید بر پایه واقعا کلام خدا نیست. ممنون خواهر لوئیس جان، خیلی فرصت ندارم، یعنی در واقع وقتمون تموم شد برای این نیم ساعت اول. اگر جمله پایانی چیزی دارید که بگید که بعد بریم سراغ سوالات عزیز. میخوام کل مطلب کتاب افسوسیان باب 4 آیات 1 تا 4 رو بگم که چیزی رو که پولس رسول تشویق میکنه و دقیقا اینو میگه که حقیقت رو با محبت بگو. میگه در با به شایستگی اون دعوتی که به آن خوانده شده اید رفتار بکنید، با کمال فروتنی، تواضع، حلم و متحمل یکدیگر در محبت باشید، سعی کنید یگانگی رو در رشته سلامتی نگه دارید. اینه اون چیزی که خدا از ما انتظار داره. بله آمین. خیلی ممنون، مرسی خالوز عزیز. من ممنون و تشکر عزیزان که تا اینجای برنامه با ما همراه بودید. اما زمان هست برای شما دوستان که بخواید سوالاتتون رو مطرح کنید. من سوالاتتون رو هم پیشاپیش گرفتم، همچنان هم فرصت باقی است برای ما سوالاتتون رو بفرستید. یه سرعت کوتاه داشته باشیم، برمیگردیم. داده بودیم که با برنامه جدید و متنوع بازم بیایم و مهمون خونه هاتون بشیم. قرار هست که به هر سوالی که توی ذهنتون هست، فرقی نمیکنه، اجتماعی باشه، خونوادگی باشه و یا الهیاتی، اگر یه علامت سوال توی ذهنتون کاشته جواب بدید. بله عزیزان، همچنان در خدمت شما هستیم در ادامه در واقع برنامه علامت سوال و پرسش های شما عزیزان اینجاست. همچنان هم فرصت باقی است که بفرستید پرسش هاتون رو و فراموش نکنید که درخواست های دعاتون رو هم بفرستید، چون در آخر برنامه با هم در دعا خواهیم بود برای عزیزانی که درخواست هاشون رو فرستادن. سیاوش عزیز تشکر کردن از برنامه و شما خواهر لوئیس جان و همچنین شاهرخ عزیز. من برم سراغ سوال یکی از دوستان که پرسیدن. شاهرخ جان در رابطه با همین قضیه پرسیدن، گفتن که به نظر شما گفتگوی پاپ با اردوغان در مورد اسلام سیتیزی محافظه کارانه افراطی نبوده؟ مگر این اسلام نیست که کلیسا رو بر روی فارسی زبانان مسیحی در ایران بسته؟ و نظر شما در رابطه با سخنان پاپ چی هست؟ بله دقیقا موافق هستم با ایشون. وقتی خودم هم این قضیه رو شنیدم یه جورایی احساس کردم سازش، این وسط احساس سازش کردم در این مورد که کلام خدا ما رو میگه که برحذر. بله. ما رو از سازش برحذر. واقعیت امر اینه که گفتیم حقیقت رو با محبت بگیم. ما نمیتونیم، ما به عقاید دیگران احترام میذاریم ولی نمیتونیم روی عقاید خودمون سازش بکنیم و آنچه که بهش ایمان داریم. و خب کسی در این مقام
ازش انتظار میرفت که یه مقدار، البته شخص با محبتیه، خیلی میدونم هر کاری هم میکنه از روی محبت بی اندازه هستش که این قشنگه، ولی باز باید مواظب بود که سازش توش نباشه. بله دقیقا. و این اتفاق توی ایران خودمون هم پیش اومد که نمیدونم اخبارش رو فکر میکنم شما هم خوندین در رابطه با کلیسای ارامنه اگر اشتباه نکنم، که کشیش اونجا، اسقف اونجا فکر میکنم یه مقدار سازشکارانه رفتار کردن. تازه در مورد نماینده مجلس هم. بله بله دقیقا اینطور. این بعضی وقتا واقعا این صحبت ها آدم ها شوکه میکنه. درسته که شاید به این فکر میکنم حالا به خاطر مسائل سیاسی جانی یا هر چیز دیگه، ولی خب این همون صلیب برداشتنه دیگه. درسته؟ ما یه جمله جالبی میگه حرف زدن اگه بلد نیستی حرف نزن که بلدی. دقیقاً خوبه که آدم بهتره حرف نزنه تا اینکه حرفی رو بزنه که درست نباشه. دقیقاً همینطوره. درسته. خب خاله‌لویز جان، علی عزیز هم گفتن که واقعا رفتار محافظه‌کارانه در ایمان خیلی مهمه. به نظر من یک ایماندار باید با رفتار به دیگران نشون بده، نه با بحث یا توهین. دقیقاً. خانم من رفتار منو دید که دوست داشت خدای من رو بشناسه و شناخت. خدا رو شکر واقعا علی جان. بله. و خدا رو شکر برای وجود خانمتون همچنین و خودشون. خب این با بله خودشون. دقیقاً همینطوره. خاله لویز عزیز، زهرا سوالی پرسیدن، گفتن که بعد از اینکه ایماندار شدم و وجود مسیح رو در خودم حس کردم، روحیه و زندگیم بی نهایت تغییر کرد. من همه این احساسات خوبم رو به عده‌ای گفتم که عیسی مسیح روی من کار کرده و بعد از مدت کمی مریض شدم که هنوز خوب نشدم. با خودم میگم که چشمم زدن، آیا نباید میگفتم؟ البته خانواده‌ام هم به هم میگفتن که این حس و حالت رو به همه نگو، آدم‌های بدجنس زیاد هستن، ولی من گوش نکردم. من زیاد به این مسئله چشم زدن و از اینجور چیزا زیاد معتقد نیستم. حالا مریضی رو همیشه نمیتونیم ما به حساب این بذاریم که چشم زدن، ممکنه ویروسی بوده، ممکنه در یه جمعی بودن گرفتن، یا به هر حال عفونتی، حالا هر چی هست، ولی به این حساب نذارن چون که مسیحو به اصطلاح با دیگران در میون گذاشتن پس مردم چششون زدن. اینطور نه. ممکنه وقتی که با مردم مطلبی رو مطرح میکنن، بله مردم از روی حسادت صدمه بزنن، کاری بکنن، ولی اینکه بشارت ندیم به این دلیل، نه نمیشه. اگر خدا کاری در زندگی ما کرده، حقیقتاً چطور میشه ساکت بود؟ بله. بعدم ما به خداوند اعتقاد داریم که از همه کس و همه چیز قدرتش بالاتر هست. اگرچه باید همیشه ما در دعا باشیم، ما همیشه زهرا جان در حمله هستیم، یه واقعیته. و این حالا به دلیل چش زدن نیست، خیلی وقتها واقعا ما میبینیم که در زندگی حالا مسیحی خودمون، در زندگی روحانی و حتی خدمات خودمون هم، دقیقا زمانهایی که میتونی بیشتر مؤثر باشی حملات بیشتر هست. و همون موقع هست که باید اون سلاح ایمان رو بپوشیم و واقعا در دعا به جنگ این مسائل رفت. و حالا هر چیزی که میخواین اسمش رو بذارین، مهم اینه که خدای ما قدرتمندتر از تمام قدرت‌ها هست. و وقتی هم که برای او از در مورد او صحبت می‌کنیم، خدا اینقدر ضعیف نیست که ما رو حفاظت نکنه. بله دقیقاً همینطوره. می‌دونید؟ درسته همینطوره. واقعیت اینه که حفاظت خدا نادیده گرفته میشه اینجا مواقع. بله. خیلی ممنون. مرسی خاله لویز جان. خسرو عزیز رو از لندن داریم بر روی خط تلفن. سلام بر شما آقای خسرو. درود بر شما. دختران خداوند، خدا رو شکر برای این موضوعی که هست. منم یه لحظه احساس کردم یه چیزی تو دلم اومد بگم در رابطه با نوع برخورد محافظه‌کارانه یا مثلا برخورد اصولی چیه در رابطه با ایران. یه لحظه این توی دلم اومد، اگر مسیح بود چه کار میکرد؟ یعنی الان همین الان شرایط ایران، الانی که ما در سال 2018 هستیم، این وضعیتی که تو ایران هستش، حالا سیاسی، اقتصادی، مذهبی، نوع جفاهایی که با
مسیحیان، با همه، با بهایی ها، با غیره، با غیره میشه. اگر عیسی مسیح الان بود، عیسی مسیح چی کار میکرد و چی میگفت؟ تو اون دوره‌ای که بود، وقتی که اون موقع اون افراد مذهبی که قشرهایی که بودن مثلا میگفتن اون جناح فریسی یا غیره یهودی های اون موقع، عیسی مسیح نیومد سلاح بگیره به جنگ علیه اونها، ولی اومد به صراحت گفت، حتی جای گفت که وقتی این کارا رو میکنید شما فرزندان ابلیسید نه فرزندان خدا. وقتی اون جایی که در خانه پدرش بیزنس باز کرده بودن، وقتی که به نام خدا کارهایی رو انجام میدادن و دوست داشتن که خودشون مطرح بشن، اونجا اینها رو افشا میکرد، حقیقت رو میگفت. در رابطه با ایران مثلا، خب روشنه که ما هیچ وقت با آدما نخواهیم جنگید، اون نیرویی که پشتشون هست ما اونا رو میبینیم، ولی آیا به صراحت وقتی که میبینیم هر روز، یعنی من به عنوان یه مبشر هر روز با مردم ایران در ارتباطم، خیلی ها گریزانن به خاطر تمام جنایاتی که به نام خدا و دین و مذهب انجام شده. مثلا میشه به صراحت گفت وقتی میبینیم ما برای خدا غیرت داریم، وقتی میبینیم چنین کارهایی رو به نام خدا انجام میشه، ما میتونیم بگیم ایان که هر جنایتی را به نام خدا انجام میدهیم، حکومت تو حکومت خدا نیست، زیرا خدا محبت است. و میتونیم اینجا تو اینجا درد داشته باشیم برای اونهایی که الان توی زندان هستن. ما برخورد کاملا اصولی و با محبت خودمون داریم، اینجا میایم میگیم که خداوند این کارو نمیکنه. میتونیم اینها رو بیایم در این رابطه بگیم، مثلا البته کلیسایی که در ایران نمونده که به صورت علنی باشه، که هر چند هزاران هزار شکوفا میشه کلیساهای زیرزمینی در ایران و وجود دارن، یعنی منظورم این که تهدیدی باشه به ترسیم خب الان کلیسا رو میبندن اینا، نه. ولی یه موضع کاملا اصولی، یعنی واقعا اگر صلیب روی دوشمون باشه به هیچ وجه افراط نمی کنیم، نه به چپ میفتیم نه به راست میفتیم. و اونجا واقعا وقتی به نام خدا وقتی چیزهای انجام میشه که از آن خدا نیست و برای اینکه مردم زده نشن، اونجا اعلام میکنیم که این کاری که شما میکنید این از خدا نیست. ما نمیاییم که مثلا در مورد یه دینی حتی مثلا اسلام بگیم چیه چیه، نه، ما راجع به نور صحبت میکنیم، راجع به خود عیسی مسیح، راجع به نور حقیقت صحبت میکنیم، راجع به اونا نمیاییم کسی رو بکوبیم. اما وقتی که به نام خدا کارهای انجام میشه و ما میدونیم اینا از آن خدا نیست، اینا رو به مردم میگیم که اینها از خدا نیست و خدا محبته. درست. خدا شما رو برکت بده. مرسی، ممنون. خدا شما رو هم برکت بده بعد از خسرو عزیز، و ممنون و تشکر از تماسی که گرفتید. ممنون. سیاوش عزیز هم گفتن که سازش با ظالم حرام هست، وظیفه پاپ دفاع از حق و حقوق مسیحیان هست. بله، ممنون، مرسی دوستان عزیز که نظراتتون رو با ما در میون میگذارید. کوروش جان هم تشکر کردن از برنامه و همچنین شما خواهر لویز عزیز. بیننده از طریق پیامک پرسیدن که شما در رابطه با پیامبر اسلام چی میگید؟ برنامه‌مون برنامه مسیحیه، همونطور که برادر عزیزمون خسرو گفتن، ما اینجا نیستیم که بخوایم بکوبیم چیزی رو یا بیایم چیزی رو ثابت بکنیم. ما یک پیغام داریم و اونم اینه که پیغام نجات کتاب مقدس هست، پیغام این که گم شده هستیم و خداوند اومده ما رو پیدا کنه. در مسیح ما پیدا میشیم، ما پیغامی داریم، نمیایم این وسط. همونطور که گفتم، برادر عزیز گفتن، مسئله بحث و اینا نیست. برنامه برنامه مسیحی، حقیقتا ترجیح میدم در مورد مسیح صحبت بکنیم ما، برای اینکه همزیستی مسالمت آمیز گفتیم. ما عقاید همه رو احترام میذاریم، لزوما احترام به چیز این به این معنا نیست که ایمان شخصی من زیر سوال بره. بله، درسته. ممنون، مرسی خواهر لویز جان. حمید عزیز هم سوالی پرسیدن، گفتن که فحشا یا فاحشه روحانی چی هست؟
خب البته هستن هنوز معابدی که در اگر اشتباه نکنم در نمیخوام اسم کشور رو ببرم که تو معابدشون این عمل انجام میشه. اینها اعمال بت پرستی هست، یک سری به اصطلاح روسپی های مذهبشون، یعنی مثل حالت قربانی که مثلا میکردن در مقابل بت ها، ولی این عمل رو انجام میدادن در مقابل بت. بله این هست در الان در قرن حاضر در کشورهای آسیایی کشوری هست که این مسئله انجام میشه، ولی خب اینها همه چیزای غیر کلام خدا هست. کلام خدا این رو تایید نمیکنه مطلقا، مخصوصا در رسالات پولس ما در قسمت قرنتیان در مورد قربانی بت ها صحبت میکنه، یا در کتاب مکاشفه در مورد اون به اصطلاح ایزابل صحبت میکنه، اون که اون فاحشه اصلی منظور امپراتور روم بوده، منظور دولت روم بوده. ما در کتاب مقدس این کلمه رو داریم، ولی این به این معنا نیست که عملا در کتاب مقدس این مسئله تایید شده. این یک کلمه تمثیلی بوده برای چیز بت پرستی. برای بت پرستی، برای اینکه خدا میگه من خدای غیور و حسود هستم، و در ده فرمان اون دو فرمان اول میگه خود غیر از من هیچ خدایی نباشه. ما غیر از خدای آسمان به قول معروف، خدای پدر، اگر خدای دیگری رو بپرستیم از نظر خدا این زنای روحانیه. این معنی هست که در کتاب مقدس در این مورد برای ما تشریح کرده. کتاب هوشع بهترین نمونه هست برای تشریح این مسئله، که قشنگ به اینا میگه که شما در پی بت‌های دیگه رفتید، در پی بت‌های دیگه زنا کردید. این یه چیز روحانیه، یعنی شما به من خیانت کردید. دقیقاً میخواد خدا اینو بگه که این کلمه رو دیگه به حد شدیدش استفاده میکنه به عنوان خیانت. اما در اقوام بت پرست این مسئله بوده. ما دوره‌ای داریم در کتاب مقدس، دوره داوران، دوره‌ای که حتی بچه‌هاشون رو قربانی می‌کردن. یک دره‌ای هست در اسرائیل که اینها جوری باید بچه خودشون رو، من اصلا میگم حالم یه جوری میشه، ناراحت میشم حتی از گفتنش، که اینا جوری باید میکوبیدن بچه رو که این خونش از این چیز سرازیر بشه. میزان غلظت خون، میزان فراوانی خون نشان دهنده بالاترین، بهترین قربانی. شما فکر بکنید چه فجایعی انجام شده. حالا فحشا به اون حد، به این کسافتکاری چی میگن، چطور نمیدونم چجوری بگم اینو، به این شدت نبوده. واقعیت امر اینه که پادشاهان اسرائیل، اخاب و نمیدونم اینا رو که خدا انقدر به عنوان بعد از اینا اسم میبره، این افراد اینها کردن این کار رو، و عشیره و بت و اینا مثلا اعمال بسیار مشمئز کننده که کلام خدا میگه حتی این چیزش بوش حتی برای من مشمئز کننده است. این اعمال رو انجام دادن، و اینجاست که خدا میگه شما خیانت کردید به من. خدای اصلی در میانشون هست، خیمه خدا در میانشون هست، اون وقت قوم دنبال بت میرن. چرا راه دور بریم؟ ما همین قوم اسرائیل تو همون زمانی که از مصر خدا اینا رو به دست قوی، اینا یه همچین معجزات دریا براشون باز شده، از چی میگن هر نوع معجزه‌ای بگی خدا برای اینا فراهم کرده. تو خود قوم پشت چی میگن ستون آتش، ستون آب برای شب و روز، در تو اون معجزه هستن. موسا بالای کو رفته گوساله. دیر میکنه میرن گوساله، اونم گوساله. کی برادر موسا بیاد. اینو شما ببینید شدت تا کجاش. ما انسانها تا چه حد قابلیت داریم، تا چه حد قابلیت داریم. برای این واقعیت امره که بله در تاریخ اتفاق افتاده و داره هنوز اتفاق میفته. بله متاسفانه، و همیشه من میگم عجب صبری خدا داره. واقعا اینطور هست. مرسی، ممنون خاله جان. یه ساعت کوتاه داشته باشیم، موزیک ویدیو میبینیم، میشنویم، برمیگردیم در ادامه یه سوال.
نشسته، خدای زنده عاشقونه میخواد بیا تا به همیشه تو زندگی تو بمونه. مسیح ما نور نجاته، پر از محبت و سروره، کنار عیسای خداوند از ما غم و غصه بدوره. حیات جاودانو میده، هدیه به قلب تو مسیحا، یه رنگ و روی عاشقونه میگیره چشم تو دنیا. شکر و سپاس خدای زنده بهر تولد دوباره، این که روح خدا برای ما هدیه ای تازه داره. در قلبت نشسته، خدای زنده عاشقونه میخواد بیا تا به همیشه تو زندگی تو بمونه. مسیح ما نور نجاته، پر از محبت و سروره، کنار عیسای خداوند از ما غم و غصه بدوره. حیات جاودانو میده، هدیه به قلب تو مسیحا، یه رنگ و روی عاشقونه میگیره چشم تو دنیا. شکر و سپاس خدای زنده بهر تولد دوباره، این که روح خدا برای ما هدیه ای تازه داره. شبتون بخیر باشه، همچنان در خدمت شما عزیزان هستیم. موزیک ویدیو زیبایی شنیدیم از داریوش عزیز، خیلی این موزیک ویدیو قشنگ هست که برای ناشنوایان عزیزم هست، بسیار زیبا و عالی. امیدوارم که شما عزیزان هم لذت بردیم و تا اینجای برنامه هم جواب سوالاتتون رو گرفته باشید. خواهر لویز جان، کوروش عزیز هم گفتن که خواهر لویز عزیز درسته که میگن اگر حکومتی بد عمل میکنه، خدا از همون مردم ادعی رو علیه اون حکومت بلند میکنه، ولی ما ایمانداران نباید دخالت کنیم حتی اگر نزدیکانمون باشن. خب ما شهروند آسمانیم، درسته؟ تا حدی موافق این مسئله هستم، ولی اینکه بی تفاوت باشیم نمیتونیم. واقعیت امر اینه که ما یک اسلحه خیلی قوی داریم در دست خودمون و اونم دعا هستش و اون هم اجازه بدیم روح القدس دخالت بکنه. خدا رو تو این مسئله بیاریم. اگر شاهد ظلم هستیم، اگر میتونیم کمکی بکنیم، نه اینکه کسی رو بکشیم، منظورم این نیست، در مورد شاهد ظلم بودن اگر میتونیم جلوی این رو جوری بگیریم که خدای نکرده کشت و کشتاری نشه، اشکالی نداره، ولی همیشه این اسلحه دعا رو استفاده بکنیم ازش. من بارها شده توی اخبار وقتی نگاه میکنم، خب دستم که نمیرسه، من برای سوریه و نمیدونم کاری نمیتونم بکنم، ولی از قدرت دعا استفاده میکنم، از قدرت دعا استفاده میکنم برای تمام فجایعی که داره در دنیا اتفاق میفته. اگر شما تصور بکنید میزان ایماندارانی که ما در دنیا داریم، هممون از این اسلحه همون درست استفاده بکنیم، 100% سرنوشت دنیا، وضعیت دنیا تغییر خواهد کرد. آمین. واقعا درسته همینطوره. خالص جان، آذر هم گفته که من 2 سال ایمان دارم ولی نمیدونم چرا هیچ تحولی در رفتار و کردار من طوری که بتونم یه الگوی خوب باشم برای دیگران به وجود نیومده. به نظر شما این چی میتونه باشه؟ خب آذر عزیز، ما مسئله تولد تازه رو داریم. وقتی که کسی ایمان میاره، اون نجات
آنیه، ولی این پاکسازی و این رشد یک رونده که ما در روند تولد تازه قرار میگیریم. یعنی اینکه روح القدس وارد میشه و وقتی روح القدس وارد شد نمیاد هر کاری رو خودش برای ما انجام بده، ما با روح القدس همکاری میکنیم. برای اینکه یک بچه رشد بکنه باید غذا بخوره، شیر احتیاجه. ما بهترین غذایی که داریم کتاب مقدسه. برای یک نوع ایمان هرچه بیشتر خودشو در کلام خدا تقویت بده. اگر جمع ایمانداری رو پیدا میتونه بکنه، کمک بگیره برای تعلیم، بکنه این کار رو. در دعا، در کلام خدا، در ماندن در محیطی که باعث رشد میشه ما درجا نمیزنیم. ولی این که همه چی یک شبه انجام میشه همچین چیزی نیست. گفتیم این یه رونده. شما فکر کنید که یک لوله ای رو شما بخواید بازش کنید، لوله گرفته باشه، این فشار آب رو باید به شدت بگیرید. اول یه مقداری آتشخال و این چیزا میاد تا را باز میشه. این تولد تازه هم اینجوریه. اول که ما ایمان میاریم، ما یه سری ارزش ها، یه سری چی میگه عقاید و عادت ها و چیزایی داریم که از زندگی گذشته است. گفتیم نجات فوریه، ما آنن نجات پیدا میکنیم و وارد این خانواده میشیم، ولی باید رشد بکنیم. بنابراین در روند تولد تازه باید قرار بگیریم و دونه دونه اینا اتفاق میفته، ذره ذره. هرچه بیشتر از این خوراک روحانی بخوریم رشد بهتری خواهیم داشت. خودمون 2 سال قبل رو دقت بکنیم، الان رو ببینیم، بدونیم که از 2 سال قبل تو چه مراحلی ما رشد کردیم، چون این نشانه بلوغه و همونطور که گفتم فوری نیست. اینها فوری نیست. عادات بعد بعضی وقتا میبینی یک بعضی افراد عادت دارن فوش یا مثلا یک سری چیزای لغوی استفاده میکنن که مناسب نیست. این طول میکشه تا بیان، چون عادت شده اینجا. خب باید یه مقدار آگاهانه تصمیم بگیره. من برای خودم یه لیستی درست کرده بودم اول که ایمان آوردم. من 16 تا لیست چیز داشتم توش، بعد شماره داده بودم. اون که خیلی مهم بود شماره 1 زده بودم، اونی که خیلی مهم نبود گذاشته بودم شماره 16. و تا از یکی آزاد نشدم روی یکی دیگه متمرکز نشدم. ولی یه چیزو فهمیدم تو اون روند، در حین این که من روی یکی متمرکز میشدم، روح القدس کمک میکرد چیزای دیگه هم خود به خود داشت درست میشد. این بود که یاد گرفتم این مسئله رو. وقتی که به روح خدا اجازه میدیم تو زندگیمون کار کنه، ضعف‌های ما رو نشونمون بده، اگه ما دقت بکنیم خودمون خودشناسی کنیم، یه 4-5 روز بگیریم، 7 روز اصلا خود به خود آگاهانه عمل میکنیم. اگه زبان بده درست میشه، اگه نفرین میکنیم کسی رو درست میشه، اگه تو دل قضاوت میکنیم دیگران رو، وقتی هر کدوم اینها رو دونه دونه میدیم به خدا، رشد ما بهتر و بهتر خواهد. درسته. ممنون، مرسی خاله جان از توضیحاتتون. آقای عبدالله رو داریم از ایران بر روی خط. سلام بر شما. سلام علیکم، شب شما بخیر. ممنون، تشکر. بفهمید، خواهش میکنم. خیلی ممنونم که فرصت رو میدید من بتونم سلام مطرح کنم. بفرمایید. خواهش میکنم، بفرمایید. من سوال این هستش که عزیزان بزرگوار، تو برنامه شما من وقتی متوجه میشم بحث از ایمان میفرمایید و اینکه با ایمان به عیسی مسیح مشکلات حل میشه و عرض کنم که نجات حاصل میشه. این ایمان ماهیتاً چه چیزی هست؟ شما وقتی صحبت از ایمان میکنید، من توی ادبیات عرض کنم که کلاسیک الهیات مسیحی ایمان که دنبال میکنم، هیچ تعریف روشنی از ایمان وجود نداره. شما میگید که ایمان بیار که عیسی مسیح برای توی انسان بر صلیب رفت و اگر این ایمان رو بیاری نجات پیدا میکنیم. خب اگر این گونه باشه که من باید بله میشنویم. میخوام سوال کنم که اگر این گونه باشه، خب الان خود مسیحیت الان مشکلات زیادی در جامعه مسیحی هم هست که با اینکه ایمان دارن، از خود پاپ بگیر تا کشیش ها تا اکنون مقامات دیگه تا حتی شماس و اون آدم های معمولی هم در مسیحیت از ردهای پایین تا بالا خب مشکلات مختلفی دارن. یعنی اینها ایمان نیاوردن. و دومی که ایمان چگونه است؟ وقتی کرکگور میگه ایمان اصلا مسیحیت فهمیدنی نیست، ایمان به چه مقوله تعلق میگیره؟ به چه چیزی باید ایمان آورد؟ شما شریعت رو که مطلقا حفظ میکنید، کمان که پولس در کتاب مقدس میگه شریعت رو که میگید باید انسان عادل شمرده نشه، بنابراین نباید باشه. صرف یک ایمانی که من بیارم به یه امری که نه در قبالش عملی باشه و نه اصلا
بشه فهمید اون رو اخرم لی اندرسون در کتابش میگه از قول کرکهور که میگه اصلا فهمیدنی نیست مسیحیت. بعد این ایمان متعلم خواهد چجوری من چیزی که نمیفهمم بهش ایمان بیارم. درست. خیلی ممنون، تشکر آقای عبدالله از تماستون و سوالی که مطرح کردید. من قبل از که فقط خواهر لوئیس عزیز جواب بدن بگم که البته ایمان آوردن به مسیح به این معنا نیست که مشکلات حل میشه. باور کن اینطوری نیست که مثلا بگیم که اتفاقا ما بحث اولمون هم همین بود که بعضیا میگن که به مسیح ایمان بیاره دیگه زندگی گلستان میشه و بهشت برین میشه برای شما دنیا و مشکلاتت حل میشه. نه، این واقعیت نداره و این در واقع تفسیر درستی از کلام خدا نیست. اما میسپارم به خواهر لوئیس عزیز که معنای ایمان رو بگین. بله. و اینکه چی یعنی چی اصلا ما میگیم ایمان آوردن به مسیح. بله بله، ایمان یک الزام شخصیه، یک الزام قلبیه، یه چیزیه که در قلب شروع میشه، شما میفهمید با مغز. تمامیت ما در ایمان دخیله و ایمان از قلب شروع میشه، یعنی در قلب شما متوجه میشید، یه جایی یه نقطه‌ای میشه که شما دقیق میگید دوزاریم افتاد فهمیدم تموم شد همینه، این میشه ایمان. حالا میخواد هر چیزی باشه، اون الزام قلبیه. تعریفی که کلام خدا از ایمان داره، من عبدالله عزیز نمیدونم آیا کتاب مقدس رو خوندن، اینطوری که اشاره میکردم مثل اینکه اطلاعاتی دارن در این مورد، در باب 11 عبرانیان ایمان رو قشنگ توضیح میده، میگه که ایمان اعتماد بر چیزهای امید داشته شده است و برهان چیزهای نادیده. یعنی در ایمان اعتماد هست، در ایمان یقین هست، در ایمان امید هست و ایمان دیدنی نیست. شما چیزی رو که ندیدید به انتظار امید میکشید براش. در ایمان این عامل امید و یقین و به اصطلاح اعتماد، اینها عناصر ایمانه و همه اینا در قلب صورت میگیره. امید در قلبه، اعتماد در قلبه، یقین در قلبه. ما غالباً میفهمیم که خدا چیکار کرده برا ما. هیچ جا هم هیچ کسی هیچ وعده‌ای هم نداده شما ایمان به مسیح بیارید تموم شد و رفت. ما بر اساس ادعاهایی که خود عیسی کرده، گفته من راه و راستی و حیات هستم، من نه کتاب خاصی رو چیز کرده به قول معروف، نه مذهب خاصی، نه هیچی، یه رابطه هست و شما میفهمید این رو که از طریق عیسی شما وارد ابدیت میشید. وقتی ما ایمان میاریم، کلام خدا میگه که ما حیات جاودان خواهیم یافت، نه اینکه حیات فیزیکی، حیات روحانی، اون ابدیتی رو که ما در باغ عدن آدم به اصطلاح از دست داد، ما بر میگردیم به اون ابدیتی که از ابتدا خدا برای ما در نظر گرفته بود قبل از اینکه آدم سقوط کنه. هدف خدا و هدف از آمدن عیسی، هدف از جسم پوشیدن او، به خصوص باب 1 انجیل یوحنا، باب 1 و 2 کولسیان، همینطور رساله عبرانیان، تماما هدف آمدن عیسی رو میگه از طریق کهانت. همه اینا الان وقت برنامه طوری نیست که همه اینا رو بخوایم توضیح بدیم، ولی این که بفهمیم که خدای پدر اونقدر ما رو دوست داشت که حاضر شد جسم بپوشه، خودش در شکل عیسی به عنوان پسر بیاد در میان ما زندگی بکنه و حقیقتاً اون حقیقت رو، نجات رو، اون دل خدا رو برای ما باز بکنه که از طریق او ما بپذیریم. میگه ایمان از شنیدنه و شنیدن از کلام خدا، یعنی این چیزی رو که خدا فرستاده برای ما، تمام و کمال ما به این ایمان داشته باشیم. خدا خودش رو در این آشکار کرده. ما ایمان به کلام خدا داریم، ایمان به آنچه که اینجا نوشته. من حتی میگم اینی که یوحنا میگه اینقدر نوشته شده تا شما ایمان بیارید، یعنی غالبا مطمئن باشید راهی که انتخاب کردید درسته. و ما از طریق فیض، فیض چی هست؟ اونی که حقمه از من گرفته میشه، اونی که حقم نیست بهم داده میشه. منظورم چیه؟ ما چون نسل اندر نسل
به خاطر گناه آدم در این گناه ما در این سقوط متولد شدیم. ما اون در اون عذاب ابدی در واقع در ابدیت عذاب قرار داشتیم. وقتی که ما به عیسی ایمان میاریم، ما از این عذاب جاودانی به قول معروف جدا میشیم، ما در حیات ابدی قرار میده، یک ابدیت. و همونطور که گفتم جسم نیست. وقتی که آدم اینو نسل اندر نسل به قول معروف از آدم ما به ارث بردیم، خدا دید دیگه با گاو و گوسفند و اینجور چیزا، رساله عبرانیان خوب توضیح داده، خون گاو و گوسفند قربانی کافی نبود، چون همیشه باید خون به عوض خون، ما دو چیز مشابه رو باید بگیریم. آنچه که در باغ عدن اتفاق افتاد، ما یه درخت حیات داشتیم اونجا، درسته؟ اون نه. چیزی که حوا ازش خورد، درخت معرفت نیک و بد، یه درخت حیات بود. من تعجبم دارین چرا اونو نخوردن، حالا اومدن و این یکی، در هر حال بگذاریم. مسیح ابدیتی رو که ما اونجا از دست دادیم داده به ما. وقتی ما قبول میکنیم، قلبا میپذیریم این مسئله رو که تمام کار عیسی، ماموریت عیسی درست و آنچه که در کلام خدا اینجا گفته شده درست، به این ایمان میاریم، ما وارد اون حیات ابدی میشیم. راحتی تضمین نیست. تازه میگه که راهی که وارد میشید پر پیچ و خمه، پر از مشکلاته، پر از درد سره، هیچ راحتی رو تضمین نکرده. خب بر بعضی ها هست، بر بعضی ها هم نیست، کما این که در طول تاریخ کلیسا ما ببینیم چقدر هم کشته داده شده و کماکان هم هنوز داره اتفاق میفته، از جمله در ایران خودمون داره یه قضیه اتفاق میفته. چه چیزی هست که یک شخص حاضر میشه جان خودش رو به خاطر ایمانش از دست بده؟ اون یقینیه که گفتم، اون جوهر اصلی ایمان هست و در دل ما ایمان میاریم. درست. الزام قلبی، درسته. و عبدالله عزیز گفتن که شریعت رو در واقع عیسی باطل کرد، ولی خب خود عیسی هم میگه در کلام که نیومده که شریعت رو برداره بلکه کامل کنه. و باز هم عبدالله جان گفتید که بدون هیچ عملی رفتن نزد خداوند، باز این هم حقیقت نداره. وقتی که ما تولد تازه داشته باشیم و روح خدا در ما باشه، خواه ناخواه باید ما عوض بشیم، خواه ناخواه اعمال ما باید تغییر کنه. به این معنا نیست که من بگم که خب من به مسیح ایمان آوردم و دیگه خب جای من حالا وسط بهشت و تموم شد رفت و دیگه با خداوند خواهم بود و هر کاری دلم خواست بکنم. نه، یک مسیحی واقعی، یک ایمان واقعی یعنی عوض شدن و از نو شدن. ما با مسیح بر روی صلیب میریم و دوباره زنده میشیم، یعنی میمیریم و دوباره زنده میشیم. پس این یه سری تغییرات رو باید به همراه داشته باشه و زندگی که بدون تغییر باشه باید یه مقدار به اون ایمان مسیحی یه مقدار شک کرد و بیشتر روش کار کرد. در هر صورت بازم ممنون عبدالله عزیز و دوستان عزیز که تا اینجای برنامه با ما همراه بودید. یه تنفس خیلی کوتاه داشته باشیم، برمیگردیم در ادامه پرسش ها. بله عزیزان، همچنان در خدمت شما هستیم و ادامه برنامه، همچنان فرصت باقی است. اگر میخواید درخواست های دعاتون رو بفرستید، در چند دقیقه آینده برای شما عزیزان در دعا خواهیم بود. خواهر لوئیس جان، آذر عزیز یه سوال دیگه هم پرسیدن، گفتن که من در سفری که به تهران داشتم با دوستانم با شوق و اشتیاق رفتیم کلیسای ارامنه، ولی جالب این که اجازه ندادن 5 دقیقه بیشتر در داخل کلیسا باشیم، حتی درست نتونستیم دعا کنیم. و میخواستم بدونم که آیا رسم کلیساها اینه یا اینکه تو ایران هست که از ترس کلیسا رو کردن موزه مردم تا برن یه دقیقه نگاهی بکنن و بیان بیرون. من خیلی متاسف شدم. بله، قسمت دوم رو موافق هستم. فکر نمی کنم که کار، یعنی کلیساها معمولا این کار رو میکنن به خاطر فشاری که از بیرون، حدسم به اینه که فشاری که از بیرون بهشون هست. بله، به خاطر اینه همچین چیز، از رو ترسشون، رفتار محافظه‌کارانه. بله درسته. دوست عزیزی هم پرسیدن که
گفتن که در جهان سختی بسیاره، اما شاد باشید اگر من بر جهان پیروز شدم و تا انتهای عالم با شما هستم. ایمان به خداوند و زیبایی آن برای من در این است که همین ایمان ساده در سختی آرامی و شجاعت به من میدهد. نمیدانم چطور، ولی چشیدم و هر که بچشد این قدرت در او ایجاد می شود. آمین. آمین. بله، آقای علی عزیز رو داریم از آبادان بر روی خط. سلام بر شما آقای علی. الو. سلام، بفهمین خواهش میکنم. سلام خواهش میکنم. شما خوبه؟ ممنون، تشکر. من از ادب و احترام دارم خدمت شما خالد عزیز. من در مورد این سوالی که این موضوع که خالد عزیز گفتن که در مورد دعا، من خواستم یه چیز از تجربه خودم بگم که واقعا در دعا قدرت هست. واقعا در دعا قدرت هست. من خودم پسرم زمانی که بچه بود مد میبودیمش، این مربی مد اومد یه بچه رو کرده تو داخل دشوی در بچه. بچه من این دیده بود، یعنی یه ترس عجیب غریب این بچه داشت. خیلی ترس داشت، ترس داشت که مثلا شب مثلا میخواد بره دشوی میدرد، یه ترس عجیبی داشت. یه چند وقتی ما همه در دعا بودیم برای پسرم اینا، وقت دعا میکردیم اینا، یه چیز معجزه آسا، انگار این بچه یه مثل چراغی که لامپ بزنه چراغ بزنه لامپ روشن بشه خودش هم شه، این بچه یه ترس از ایش رفت. بعد یه روز ما گفتیمش که پسرم امینه، گفتم بابا ما میخوایم بریم بیرون با مامانی، میای بیرون تو؟ گفت نه بابا مامان من گرمه من نمیام. گفتم خب باشه تو مون تو خونه. مون تو خونه، ما رفتیم بیرون اومدیم. بعد وقتی اومدیم، بعد پسرم به مامانش میگه، به مامانش سمیتر میگه مامان من دیگه از هیچی نمیترسم، من مطمئنم که خدا تو خونه من تو خونه ماست، من هیچی نمیترسم، شما هر موقع میخواد برید بیرون باید بیرون کار رو انجام بدید. حالا از اون موقع تا حالا بابت گفت خواهد زده شاید بابت نشه، دو هفته نیست الان ما معتب با خانم هم کار داریم، میریم بیرون میاییم، پسرم تران تو خونه این خیالش نیست. تازه همیشه بعد ما من نصیحت میکنه میگه بابا شما چرا ناراحتی؟ ما مسیر داریم. اون موقع بعد موقع من دلداری میده. بعد یه سوال دیگه داشتم از خانم اینه که ما خودم حقیقت چند سال ایمان دارم، ولی هر چی از کتاب و مکاشف میخونم هیچی متوجه ازش نمیشم. خواستم بیا دارم ازم بکنم. ممنونم، تشکر میکنم از برنامه خوبتون. خواهش میکنم، تشکر، مرسی آقای علی از تماستون و تجربه ای رو که در میون گذاشتید. بله، در ارتباط با کتاب مکاشفه سوال پرسیدن که چجوری متوجه باید شد، چون کتاب مکاشفه یک زبان خاصی هست درش، تمثیل زیاد به کار برده شده، سمبولیکه در واقع، از صحبتهایی میکنه، کلماتی اونجا استفاده میکنه که به چیز مخصوصا زبان فارسی ما بر ما آشنا نیست این چیزا. البته کتاب های تفسیر زیادی هست بردر علی در مورد مکاشفه. من نمیدونم، در ایران سالها پیش یادمه بردر داوود توماس یک تفسیر کتاب مکاشفه رو به فارسی نوشته بودن ایشون، نمیدونم الان هست اونجا یا نه، نمیدونم چطوره، ولی اگر توی آمازون یا تو گوگل نگاه بکنن میتونن. در ایران هستن، نمیتونن، دسترسی ندارن به این مسئله. برای کتاب تفسیر مکاشفه کمک میکنه در این مورد. بله. که مقدار بهتر متوجه بشیم. ولی کتابایی مثل قاموس کتاب مقدس هست که اون هم توضیح داده در این مورد، تفسیر کاربردی در این مورد خوب توضیح داده، ولی خیلی سنگین و چیز نمیدونم. در حال میخوام بگم هست منابعی که میشه. بله. کتاب. بله. مکاشفه رو فهمید. البته خب متاسفانه من فکر میکنم این قضیه واقعا توی کلیسای فارسی زبان مشکل. خیلی کم رنگ مشکل. هست، یعنی کم هست واقعا. بله. هم کم صحبت میشه حتی در خارج از ایران. و هم کتاب های کمی راجع بهش نوشته شده. مسلما در به زبان حالا غیر از فارسی زیاد هست اینجور مسائل. دعا کنید آقای علی، شاید واقعا موقعیتی پیش اومد و خداوند یاری کرد و فیضش بود با ما که تونستیم یک بار حالا بشه یه مجموعه در رابطه با این قضیه کتاب مکاشفه داشته باشیم. خوب و امیدوار هستیم واقعا دوستانی که حالا دوستان عزیز معلمین یا کارشناسانی که هستن علاقه دارن به این کتاب و آشنایی کامل و جامع دارن بتونن واقعا دست به کار بشن و سریعتر یک منبع مناسب رو برای عزیزان ایرانی فارسی زبان
تهیه بکنن. بله، جزء کتابایی که واقعا منم علاقه دارم بهش، خیلی دوست دارم واقعا. مرسی، ممنون. امای عزیز تشکر کردن خواهر لویز از شما و گفتن که خیلی برکت بردم از صحبت هاتون، و شاهرخ عزیز هم پیغامی رو برای عبدالله عزیز گفتن که برادرم عبدالله، این که مسیح بر در قلب شما ایستاده، بر در قلب شما ایستاده، درب را میکوبد، اگر درب را باز کنی او وارد خواهد شد، که چرا ایمان فهمیدنی نیست یا هست. ممنون، تشکر شاهرخ عزیز. اما تلفنی داریم در این دقایق آخر. آقای پولس از تهران، سلام بر شما. درود خواهرم. بفهمین، خواهش میکنم. درود، در فیض مسیح باشین. ممنون، ازتون ممنونم به خاطر برنامه های خوب و پر محتوایی که دارین. من یه جوونی هستم از تهران، تازه ایمان آوردم و پر از هیجانم تو این چند وقته که هستم توی نجات که پیدا کردم، پر از هیجانم. برنامه تون رو داشتم نگاه میکردم، کنجکاو بودم. خواهری بود 2 سال بود توی نجات بودن و عمل کردشون کند بود و یه مقدار از خودشون نارضایتی داشتم. منم ظرف یک ماه و نیمی که اینجوری هم نجات پیدا کردم دقیقا همینو دارم. میخواستم از مهمونتون بپرسم یا برام توضیح بده چجوری میتونم من این روند رو توسعهش بدم. گفتن یه فرایندیه، خوب شدن، اخلاقام خوب شدن، یا بخوام واقعا بتونم یه مسیحیوار زندگی بکنم در پناه عیسی مسیح، باید یه سری زمان بهش بدم. چی کار بکنم این زمانه کوتاه بشه، بتونم زودتر به اون چیزایی که میخواد مسیح ازم خواسته بتونم به اجرا بذارم. خواهش میکنم. ممنون، مرسی آقای پولس، تشکر از تماستون. عذرخواهی میکنم که من صحبتتون رو قطع کردم، چون واقعا فرصت نیست و خواهر لویز در فکر میکنم 2 دقیقه وقت داشته باشین که بتونین جواب پولس عزیز رو بدین. هرچقدر میتونید از این کتاب بخونید. غذاتون اینجاست، سرعت رشدتون و میزان مطالعه این کتاب و دعا موندن در حضور خدا. بله، این خوندن کتاب، دیدن برنامه ها، اگر واقعا دسترسی ندارید به کلیسا از طریق برنامه های حالا فرق نمی کنه کانال های مسیحی، خیلی فکر می کنم منبع خوبی هست و مفید هست که بتونین شما عزیزان استفاده. ولی میخوام بهتون بگم که آقای پولس و تمام دوستانی که در این موقعیت هستید، یادم میاد که همه ما البته این موقعیت رو گذروندیم و میخواستم بگم قدر این روزا رو بدونین، چون حالا به امید خدا وقتی که در ایمانتون بیشتر رشد میکنید، بزرگتر به قول خودمون یا بگیم میشین، این روزها رو دلتون براش تنگ میشه، چون یک احساس خیلی خاص و شیرین و اون اشتیاقی که دقیقا شما گفتید من خواهم شخصا کاملا درکش میکنم. درسته خواهر لویز؟ یعنی دقیقاً بعضی وقتا واقعا دنبال این اشتیاق میگردی، چون مثل یک بچه‌ای هستی که تازه یاد گرفتی راه رفتن و دوست داری هی راه بری، دوست داری بدوی دیگه، یعنی اون زمان با اینکه تازه دارن میخوای راه افتادی ولی دوست داره، دیدین بچه‌ها رو دوست دارن بدوان، هی هم میخورن زمین. ولی قشنگه، و قشنگش به همینه که واقعا در خداوند بودن و این روزانه رشد کردن با خدا وقت صرف کردن، دقیقاً همینه، و بذارید خودش پیش میره. فقط ما کار درست انجام بدیم، خودشون رو انضباط بدن که هر روز کلام رو بخونن، هر روز در حضور خدا برای خودشون یک ساعتی بذارن، حالا هر موقع که میتونن، نمیخوایم بگیم حتما صبح باشه شب باشه، بنا به برنامه شخصی خودشون وقت بذارن در حضور خدا. و جاهایی رو که متوجه نمیشن، من بارها شده وقتی جایی رو متوجه نمیشم میگم خداوند من اینجا رو نفهمیدم، برام باز کن. بله دقیقا. خیلی مواقع شده خود روح القدس مطلب رو باز کرده برام. دقیقا همینطوره. خدا رو شکر بر وجودتون عزیزان، به خاطر اینکه واقعا خدایی دارین که بهش اطمینان دارید، و خدا رو شکر برای سوالاتی که پیش میاد و میپرسیم. خدای ما دوست داره این سوالات رو که پرسیده میشه و جواب میده، و خدا رو شکر واسه وجود شما خیلی لیز عزیز که استفاده بردیم. اما وقت دعا هست، میدونم شما هم خیلی دوست دارید. پس میریم یک میان برنامه خیلی کوتاه میبینیم، برمیگردیم و با هم در دعا خواهیم بود.
ای پدر ما که در آسمانی، نام تو مقدس باد، پادشاهی تو بیاید، اراده تو چنان که در آسمان انجام می شود بر زمین نیز به انجام رسد. نان روزانه ما را امروز به ما عطا فرما و قرضهای ما را ببخش چنان که ما نیز قرضداران خود را می بخشیم، و ما را در آزمایش میاور، بلکه از آن شریر رهای مانده، زیرا پادشاهی و قدرت و جلال تا ابد الآباد از آن توست. آمین. عزیزان، خیلی سریع من میرم سراغ درخواست های دعا و خواهر لویز جان شما اگه لطف کنید در دعا باشید. حمید عزیز خواستن که برای شفای بیماری سردرد، تب و لرز و صبر و آرامششون جسمی و روحی فاطمه و برای برداشتن موانع از سر راه ازدواج دعا بشه. روزی که عزیز برای افسردگیشون و همچنین برای نوشون، علی برای هوای آلوده خوزستان، زهرا برای مریضیشون که 3 ماه هست گرفتارش هستن، جلال برای برکتشون و همچنین برای بارش باران به علت خوشسالی، ندا برای ازدواج کوروش، آذر برای پریسا که بیماره، برای ساسان پسر دوستشون، جاله که تو بیمارستان شیراز هست که برای پیوند کبد، سارای عزیز برای دلشون شکسته خواستن دعا بشه، محمد برای مشکل مالی، احمد رضا برای پدرشون عباس و مشکلات خودشون، حسام برای ملاقات با مسیح، مرجان برای فرزندشون علی و محمد که در خداوند بیشتر قوت پیدا کنن، و یسنا برای آزادی برادرشون منصور که به خاطر ایمانش در بند هست. خداوند، متحدن این اسامی رو که خونده شد به حضور تو میذاریم. حقیقتا دعا میکنیم تک تک این عزیزان رو در نقطه احتیاجشون لمس بکنی، ملاقات بکنی. دعا میکنیم فیض تو به فراوانی در دلهای این عزیزان ریخته بشه، سلامتی تو که مافوق عقل این عزیزان رو زیر پوشش بگیره. دعا میکنیم حقیقتا ای خداوند برای افرادی که احتیاج به شفا دارن، خون عیسی مسیح در این لحظه، قوت خون عیسی مسیح، قوت صلیب در زندگی این عزیزان انجام بشه، نتیجه کار صلیب در زندگی این عزیزان به وقوع بپیونده. برای افرادی که مسائل مالی، برکت مالی میخوان، برکت فراوان خداوند در زندگیشون بریزی، به خصوص برای هوای ایران، برای آلودگی ایران دعا میکنیم، برای مسئله باران، برای خشکسالی ایران دعا میکنیم که خداوند باران تو به فراوانی ریخته بشه، باران برکت تو از آسمان به موقع ریخته بشه و حقیقتا ثمری رو که باید بیاره، چه در زمین کشور چه در دلهای مردم، این بارش رحمت تو فراوان در دلهای این مردم ریخته بشه. ای خداوند، عزیزان ما رو در ایران به حضور تو بلند میکنیم و فیض تو رو میخواییم که شامل حال تک تکشون بشه. نقشه ایران رو خداوند و با محبت خود زیر پوشش بگیر. حقیقتا در نام عیسی مسیح قوت تو به فراوانی در ایران دیده بشه. همه این دعا رو در نام پسر یگانه تو میکنیم. آمین. آمین. ممنون. مرسی خالص جان از حضورتون در برنامه امشب و به امید خدا در برنامه های آینده خواهیم دیدنتون. و ممنون و تشکر از تک تک شما عزیزان که با ما همراه بودید. ممنون از سوالاتی که فرستادید، درخواست های دعایی که فرستادید. و درخواست های دعا رو بارها من گفتم، ما در ماه زمان خاصی رو داریم که تمام کارمندان صد سایم پاس برای شما عزیزان متحدن در دعا خواهند بود. اما اگر تکرار برنامه رو میخواین دوباره ببینید یا میخواین پیشنهاد بدین کسی ببینه از دوستان و آشنایانتون، میتونید این تکرار امشب رو روز پنجشنبه ساعت 3 بامداد به وقت ایران و روز شنبه ساعت 10 صبح به وقت ایران تماشا کنید. فیسبوک علامت سوال رو فراموش نکنید. اگر لایک نکردید حتما این کار رو انجام بدید. برنامه ها رو میتونید به صورت ویدیوهای کوتاه ببینید. سوالات به صورت کوتاه شده در فیسبوک قرار میگیرن. و همچنین کانال تلگرام علامت سوال رو فراموش نکنید. عضو بشید. برنامه ها رو میتونید دنبال کنید. هر جا که هستید، در حال رانندگی هستید، در حال آشپزی هستید، کار هستید، میتونید بشنوید. باز هم ممنون. در طول هفته با ما در تماس باشید و نظرات
نظراتتون رو و سوالاتتون رو با ما مطرح کنید. شبتون بخیر باشه و تا هفته آینده خدا نگهدار تک تک شما عزیزان. خدا حافظ.